اما هنوز دقایقی نگذشته بود که در اتاق به ضرب باز شد. سر و سیمه بلند شدم و نشستم. زنمو دست به کمر با طلبکاری نگام میکرد. منو که تو اون حالت دید با خشم گفت: یالا تن لشتو جمع کن، بیا میخوام خونه تکونی رو شروع کنم. ابراهیم داره برمیگرده. اسم ابراهیم انگار شد نور و تابید به قلبم. اون روزا ابراهیم سال آخر دبیرستان بود و داشت خودشو واسه رفتن به دانشگاه آماده میکرد. زنمو میگفت ابراهیم میخواد بیاد و تا روز آزمونش همونجا ده بمونه و درس خونه و به همه التیماتوم داده بود که کسی حق نداره مزاحم درس خوندنش بشه. با وجود دردی که داشتم از جا بلند شدم و همراهش راهی نشیمن شدم. زنمو دستور میداد و من چشم میگفتم و اجرا میکردم. روی چهارپایه ایستاده بودم و در تلاش بودم تا پرده هایی که قبل از اومدن من زنمو سالی یه بارم اونا رو نمیشست و همیشه پر از دوده بودن رو واسه بار هزارم در بیارم و بشورم. که زنمو گفت: میرم یه سر به غذا بزنم. همه رو در بیار تا هوا تاریک نشده باید شسته بشن. داشتم پرده ها رو در می آوردم که در سالن باز شد. نگاهی به سمت در انداختم. اسد بود. تو حالت عادی بدون دیدن من به سمت اتاقی که درش ته مهمون خونه باز می شد می رفت. اما اون روز انگار همه چیز عوض شده بود. اسد بعد از ورودش نگاهی به اطراف انداخت و انگار خیالش راحت شده باشه که کسی تو نشیمن نیست به هم نزدیک شد. نمیدونم چرا یهو هول زده سرعتمو بیشتر کردم تا زودتر برم تو حیاط. بی دلیل از اسد وحشت داشتم. اونقدر که از زبون خواهرها شنیده بودم بیرحم و بددله. نزدیکم ایستاد و نگاهی به سر تا پام انداخت که لرز به جونم انداخت و با یه حالت مشمئز کننده‌ای گفت: تو کی اینقدر بزرگ شدی دخترمو؟ در حالی که ترس عجیبی به جونم افتاده بود به این فکر کردم که اسد به عمرش منو دخترمو صدا نزده بود. اگر یه وقت کارم داشت هوی صدا میکرد. گاهی هم که عصبانی تر بود چیزای بدتری میگفت که اصلا روی گفتنشون رو ندارم. آب دهنم رو به سختی قورت دادم و گفتم: باید برم، خیلی کار دارم. خم شدم پرده ها رو بردارم که حس کردم اسد دستش رو روی بدنم به حالت نوازش نشون. وحشت زده صاف ایستادم اما جرأت اعتراض نداشتم. از ترس اینکه زنمو تهمتی بهم بزنه. اسد اما انگار از این سکوت من حسابی لذت برده بود که خنده چندشی کرد و گفت: چی شد؟ خوشت اومد؟ وحشت زده پرده ها رو رها کردم و خواستم از کنارش رد بشم که سفت بازومو گرفت. همزمان با این حرکتش زنمو در مهمون خونه رو باز کرد. تا به خودم بجنبم و از اسد فاصله بگیرم دیر شده بود و زنمو ما رو تو اون شرایط دیده بود. حس می کردم قلبم داره تو دهنم میتپه. زنمو جوری نگاه می کرد که انگار حین ارتکاب جرم سنگینی مچم رو گرفته. البته خب چه جرمی بالاتر از نزدیک شدن به پسر ارشدش که هرچی هم مردم بعدشو میگفتن واسه زنمو مهم نبود و اسدو جور دیگه ای دوست داشت. ترسیده با زبونی که نیم بند بود گفتم: من به خدا زنمو، من کاری نکردم. من داشتم فقط پرده ها رو در می آوردم. اسد خون سرد و حق به جانب حرفمو قطع کرد و گفت: بهت که گفته بودم ننه، این دختره عین مادرشه. امید داره قاپ منو بدزده و به جای کلفت این خونه بشه عروس این خونه. ضربان قلبم به آخرین حد خودش رسیده بود و چشمام مدام از اشک پر و خالی میشد. باورم نمیشد اسد اینقدر پست باشه که بخواد اینجوری در حقم نامردی کنه. زنمو تو چشم هم زدنی به هم نزدیک شد. بازومو گرفت و با خشم منو کشون به سمت حیاط برد. گریه میکردم و التماسش میکردم رهام کنه. میدونستم میخواد تنبیه هم کنه. بار اولی نبود کتک میخوردم. زنمو به اندازه موهای سرش با جارویی که حیاط رو باهاش جارو میزدم کتک هم زده بود. گاهی هم با ترک یه درخت گردویی که تو حیاط بود و خودم آبش میدادم و هرسش میکردم. اما اون بار فرق داشت انگار. خیال میکردم به قول نازی باید اولین روز دورم رو استراحت کنم. نبیفتم وسط حیاط و به حد مرگ کتک بخورم. زنمو میزد و نفرینم میکرد و میگفت تو هم لنگه مادرتی. میخوای پسر چشم و گوش بسته منو از راه بدر کنی. منتها نه من لنگه مادرم بودم نه اسد چشم و گوش بسته بود. خودم چند بار دیده بودم دختر میاره تو خونه. وقتایی که عزای عروسی بود یه خانواده عمو میرفتن مهمونی و من رو تو خونه تنها میذاشتن. با چشمای خودم میدیدم اسد با دختر میاد خونه. عقلم که به این چیزا قد نمیداد و نمیفهمیدم اسد با اون دختر تو اون اتاق تهی چی کار داره. اما اینو خوب میدونستم که نباید راز اسد رو برملا کنم. چون برملا کردنش مساوی بود با بدبخت شدن خودم. چون خوب میدونستم درست یا غلط تهش تموم کاسه گوزه ها سر من شکسته میشه.
زنمون میزد و نفرین میکرد منی رو که آزارم به مورچه‌ای هم نمیرسید. خوب که خسته شد جاروشو کوبید رو سرم و با صدایی که سعی میکرد بالا نره گفت بار آخرت باشه دور و بر پسر من پیدات میشه، وگرنه بلایی سرت میارم مرغای آسمون به حالت گریه کنن. فهمیدی؟ دلم میخواست بگم آخه زن ناحسابی، من که کاری به کار پسرت نداشتم. اون بود که به هم نزدیک شد. اما عین همیشه سکوت کردم تا زنمو از حیاط بیرون رفت. به سختی دستی به تنه یه درخت گرفتم و از جا بلند شدم. جای تنم درد بود و گریم لحظه‌ای بند نمی اومد. اون کتک بدجور واسم سنگین تموم شده بود چون هیچ گناهی نداشتم. از اسد متنفر بودم. به اتاقم پناه بردم و شروع کردم عوض کردن لباسام و همونطور نفرینش می‌کردم که روز خوش نبینه. خیال می‌کردم با این حال و روزی که زنمو واسم ساخته قضیه شستن پرده ها منتفی میشه، اما اشتباه می‌کردم. نیم ساعت نشده بود که مشتی به در اتاق خورد و صدای فریاد زنمو به گوشم رسید. تن لشتو جمع کن، بیا پرده ها رو بشور. اون روز تو حیاط لب حوض چنگ می‌زدم به پرده ها و گریه می‌کردم به بخت بدم و با خودم میگفتم یعنی میشه روزی که زندگی روی خوشش رو به منم نشون بده. با دستور زنمون کل پرده ها و روبالشی و ملحفه ها رو شستم. دستم بی‌حس شده بود و چند جای دستم زخم شده بود. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود و زخمای تنم کمی التیام پیدا کرده بود. تو اون چند روز طبق دستور زنمون به بهونه مریضی حتی غذام رو تو مطبخ می‌خوردم چون نمیخواست چشم پسرش به هم بیفته. اما این سختگیری‌ها کم کم کمتر شد و زنمو از صرافت مخفی کردن من از چشم اسد افتاد و اجازه داد برگردم سر سفره. اون روز ناهار رو که خوردیم هر کسی با عادت همیشه رفت به کار خودش. منم داشتم سفره رو جمع می‌کردم و عمو و زنمو هم داشتن چای می‌خوردن. ظرفا رو که گذاشتم تو سینی تا برم بیرون، زنمو اشاره‌ای بهم کرد و گفت بمون کارت دارم. با دلهره نشستم. ترس اینو داشتم که بخواد ماجرای اسد رو به عمو بگه. و البته که نمیدونستم عمو در برابر همچین حرفی چه برخوردی میکنه. زنمو کمی خودشو به عمو نزدیک کرد و آهسته گفت نعیمه دیگه اغرس شده. امروز فرداست واسش خواستگار بیاد. عمو یکی خورد و سرشو بالا گرفت. انگار که باورش نمیشد دختر کوچولوی برادرش که خیر سرش بهش پناه داده بود اینقدر بزرگ شده باشه که واسش خواستگار بیاد. با بهت و ناباوری نگام کرد. شاید بعد از چند سال تازه چشمش باز شده بود و فهمیده بود نعیمه زنده است. زنده است و گوشه از اون خونه داره زندگی میکنه. زنمو قری به گردنش داد و گفت من پسر جوون تو خونه دارم جابر. همین چند سالم والا از سر خیرخواهی پناهش دادم. وگرنه کی راضی میشه دختر یکی دیگر رو بزرگ کنه که من دومیش باشم. و برای بار هزارم گفت اونم دختری که هستن معلوم نیست برادرزاده تو هست یا نه. چونم لرزید و سرمو پایین انداختم. این تنها توهینی بود که نمیتونستم در برابرش خون سرد باشم. خلاصه من بیشتر از این نمیتونم. اسد جوونه. 20 سالش تموم شده. جوانای همسن و سالش زن گرفتن. البته که بچه منم کم کم دلش زن میخواد. واسه همین جایز نیست نعیمه بیشتر از این تو این خونه بمونه. یهو هول ورم داشت. معلوم نبود تو اون چند روزی که زنمو سکوت کرده بود چه خوابی برام دیده بود. اما با صدای ضعیفی در جوابش گفت مگه اصلا این دختر رو کسی دیده که خواهانش بشه؟ زنمو نگاهی از سر نفرت به هم انداخت. حالا کسی هم دیده باشه من که نمیتونم دختر همیرا رو به قوم و خویش و در و همسایه شوهر بدم که فردا روز آوازه هرزبازیاش بپیچه تو کوچه و خیابون. این دختر رو باید به یه غریبه شوهر بدیم که از اینجا دورش کنه. ببره جایی که سال به سال چشممون بهش نیفته. که اگر رسوایی بار آورد پای ما وسط کشیده نشه. بعد اما یه حالت ننه من غریبم بازی و مغمومی گفت جابر خودت بودی و دیدی که من سعی کردم این دختر رو عین دخترای خودم بار بیارم. اما خب عمو جابر با قیس پرید وسط حرفش و گفت ساکت شو زن. این مزخرفات رو لااقل واسه من یکی نگو. هر کی ندونه من خوب میدونم تو این سالها تو از این دختر فقط بیگاری کشیدی. من خاک بر سر بیغیرتم نشستم و تماشا کردم تا هر غلطی دلت میخواد با یادگار برادر جوان مرگم بکنی. زنمو یهو هرسی شد و گفت یه جوری میگی یادگار برادر انگار یادت رفته هنوز شک داری این دختر بچه برادرت هست یا نه. آخه به اون زنی که چه اعتمادی داشتی که فکر میکنی این دختر برادرته. عمو جابر که انگار بعد از سالها از خواب بیدار شده بود و یادش افتاده بود برادرزاده‌ای داره از جا بلند شد. نیم نگاهی به سمت من انداخت که حتی سرم رو بالا نگرفتم تا نگاش کنم و رو به زنمو گفت میخواد واسه این دختر کسی رو لقمه نگیر. نعیمه هنوز بچه است. همونطور که همه جا میشینی و میگی ناهید هنوز بچه است.
تازه این دختر از ناهیدم کم سن و سالتره. اینو گفت و با قدم‌هایی بلند از نشیمن بیرون زد. نمیشد بگم از حرف و طرفداری هرچند اندک عمو خوشحالم. این حرفا رو خیلی سال قبل باید میزد. همون موقعی که التماسش کردم اجازه بده برم مدرسه. اما گفته بود من تو این کارا دخالت نمی‌کنم و خودت میدونی و زنموت. اینجوری منو از سر خودش باعث کرده بود تا گناه بی‌سواد بودنم رو بندازه سر زنش. زنمو با خشم بازومو فشرد و گفت جادوگری. این مادر هر جاییت. چی به عموت رفتی گفتی که اینجوری پشتت در اومده؟ سری تکون دادم و آهسته گفتم من حرفی نزدم زنمو. انگشتاشو فرو کرد تو بازوم تا حرسش بخوابه و بعد همونطور که نفرینم میکرد از جا بلند شد و بیرون رفت. منم سرمو گرم کارای همیشگیم کردم. فردای اون روز قرار بود ابراهیم برگرده. زنمو رفته بود یه عالمه خرید کرده بود و گذاشته بود جلوم تا همه رو جا بدم. داشتم حبوبات رو تو تاقچه میذاشتم که صدای به هم خوردن در حیاط به گوشم رسید. اون ساعت از ظهر همه خونه بودن. با تعجب سرکی به بیرون کشیدم و با دیدن ابراهیم لبخندی کل صورتم رو گرفت. ابراهیم برگشته بود. نفهمیدم چطور از مطبخ بیرون زدم. دیدن ابراهیم هیجان زدم کرده بود. اونم با دیدنم خندید و ساکش رو زمین گذاشت. دویدم جلوش. سلام که کرد انگار آب خنکی روی داغی قلبم ریختن. انگار وسط یه جنگ نابرابر یه یار و همراه پیدا کردم. ابراهیم با محبت دستمو گرفت و فشرد. خوبی دخترمون؟ چقدر این یه ساله که ندیدمت قد کشیدی؟ لبخندی نشست روی صورتم و سرخ شدم و سرمو پایین انداختم. گرمای دستش انگار تا عمق جونم نفوذ کرده بود. دور و بر رو نگاهی کرد و گفت دنبالم بیا. و دستمو گرفت و منو کشید دنبال خودش. با هم دیگه رفتیم سمت اتاق من. جایی پشت لباسایی که کسی دیدی بهمون نداشت. ساکش رو زمین گذاشت. دستمو رها کرد و روی زانو نشست. زیپ ساکش رو باز کرد و از همون بالاش یه بسته کادو پیچ شده در آورد و گرفت جلو. چشمم برقی زد و گفتم واسه منه. چشماشو رو هم گذاشت. قابل تو نداره. دوست دارم ازشون استفاده کنی. باشه؟ چشمی گفتم. چشمی که لبخند به لبش آورد. بذار تو اتاقت یواش یواش استفاده کن مادرم نفهمه. بازم چشم گفتم و بسته رو بردم تو اتاقم. تو آینه کوچیک اتاقم چش دوختم به صورتم. لپام گل انداخته بود و چشمام میخندید. واسه منی که هیچ دلخوشی نداشتم اومدن ابراهیم بزرگترین موهبت بود. با اینکه دلم میخواست بسته رو باز کنم اما نخواستم هولهولکی این کارو بکنم. گذاشتمش واسه شب وقتی تو اتاقم تنها میشدم. واسه همین با شوق برگشتم تو حیاط. میدونستم روزای بهتری در انتظارمه. چون ابراهیم اومده بود تا مدتی رو ده بمونه. زنمو با دیدن عزیز دردونش گل از گلش شکفته بود. میرفت و میومد و آجیل و خوراکی میذاشت جلوش و مدام قصه‌شو میخورد که چرا لاغر شده و زیر چشماش گود افتاده. منم از غفلتشون استفاده میکردم و هر زمان فرصتی پیدا میکردم خیره میشدم به ابراهیم. جوان رشیدی شده بود. قد بلندتر و هیکلی تر از اسد. با چهره‌ای که بیشتر شبیه به پدرم بود. صورتی بیضی شکل با چشم و ابروی تیره و لبخندی پرمهر. عینکی به صورت داشت که مدام از روی بینی و استخونیش پایین میومد و ابراهیم مدام دستش بهش بود و برش میگردون سر جاش. ساکشو باز کرد و سوغاتی همه رو بیرون آورد. میگفت خودم کار کردم و اینا رو واسهتون خریدم. واسه عمو اسد پیراهن یه شکل خریده بود. واسه زنمو یه قواره چادر مجلسی، واسه نازی که قرار بود عروس بشه یه کفش پاشنه داره سفید رنگ، واسه ناهید و نسترن هر کدوم یه پیراهن و یه روسری. نسترن که کمی دلرحم‌تر از بقیه بود، نیم نگاهی به من انداخت که گوشه‌ای نشسته بودم و با حسرت نگاهشون میکردم. خدا میدونست که من فقط دلم میخواست منو هم بین خودشون قبول کنن. منو هم جزئی از خانواده‌شون بدونن. اما انگار واسهشون خیلی سخت بود. تا شب ابراهیم مرکز توجه همه بود و از خاطرات اون یک سالش میگفت. موقع خواب که شد زنمو اشاره‌ای بهم کرد تا برم تشک‌ها رو بیارم. کار همیشگیم بود. تشک هر کسی رو سر جای خودش مینداختم و بعد واسهشون جمع می‌کردم و می‌بردم سر جاش. تشک اسد رو که آوردم ابراهیم اخ می‌کرد و از جا بلند شد و جلوی چشمای ناباور زنمو نزدیکم شد و اونو از دستم گرفت و زمزمه کرد. این خیلی سنگینه. اذیت میشی. بده من. انگار کیلو کیلو قند تو دلم آب کردن. ابراهیم با اعتراض لگدی به ساق پای اسد که داشت با رادیو ور میرفت زد و گفت هیکل گنده کردی که لش کنی این دختره بیچاره واسه تشک بیاره. بعدم تشکشو انداخت رو سرش و داد اسد و در آورد. زنمو اما با اعتراض گفت ابراهیم برادر بزرگترته. ابراهیم بیقه چونه‌ای بالا انداخت.
بزرگتر هست که حسننه. بزرگی به رفتاره، نه به سن و سال. بعدم تشری به نازی زد. نکنه شما هم نشستید نعیمه بره لحاف و دوشک واسه‌تون بیاره. یالا، از امشب تنبلی تعطیل. هر کی کار خودشو خودش میکنه. والا از وقتی من اومدم این دختر یه لحظه رو زمین نشسته. بعدم تا اما از حیاط برنگشته بود رو به من گفت دست درد نکنه نعیمه. برو بگیر بخواب. خسته‌ای؟ زیر لب چشمی گفتم و چشم گرفتم از صورت برزخی زنمو. میدونستم گل پسرش تازه اومده و دلشو نداره زیاد باهاش یکی بدو کنه. منم که از خودم بود زودتر برم تو اتاقم و ببینم ابراهیم واسه من چی سوغاتی آورده که دور از چشم همه بهم داده. وارد اتاق شدم و چفت در رو زدم. از وقتی اسد اون کارو باهام کرده بود دیگه بدون زدن چفت در خوابم نمی برد. تک لامپ زرد رنگ کم سوی اتاق رو روشن کردم و جعبه کادو رو برداشتم. با شوق بدون اینکه کاغذ کادو پاره بشه بازش کردم و با هیجان تکه تکه وسایلی که ابراهیم واسم آورده بود و بیرون آوردم. یه ساعت مشی قشنگ، یه پیراهن که خیلی قشنگتر از مال ناهید و نحسرم بود و یه کفش ورنی و یه روسری خیلی خوشگل. ته جعبه‌ام یه پاکت بود پر از نخود کشمیش و پسته و گردو و انجیر خشک. همه رو مرتب گذاشتم ته ساکم. دلم غنج میرفت واسه اون ساعت که ببندمش به مچ دستم، اما مگه جرأت داشتم؟ دراز کشیدم و خیره شدم به سقف. لبخند حتی لحظه‌ای از روی لبم دور نمیشد. دلم میخواست زودتر صبح بشه و دوباره ابراهیمو ببینم و ازش تشکر کنم. تا صبح اما تو خواب و رویا بودم. خواب میدیدم لباس عروس تنمه و کنار دست ابراهیم نشستم. زنمو نقل و نبات میپاشید رو سرم و دختر رو با شوق میرقصیدن و دست میزدن. اما کی بود که ندونه تموم اینا در حد خواب و خیال بود. صبح عادت همیشه زودتر از همه از خواب بیدار شدم. وارد حیاط که شدم چشمم به ابراهیم افتاد. داشت گوشه ای از حیاط نرمش میکرد. گوشه ای ایستادم و خیره نگاش کردم. شاید من سنی نداشتم واسه عاشق شدن، اما حسی که به ابراهیم داشتم یه عشق عمیق و خالص بود. نمیدونم، شایدم علت علاقه عمیقم به پسرمم نداشتن حامیتون خونه بزرگ بود. شاید چون ابراهیم بهم محبت میکرد من عاشقش شده بودم. هرچی که بود اون حس بکر رو دوست داشتم. همه خواستم گوشه ای از قلبم مخفیش کنم. چشم و دلم که از دیدنش سیر نمیشد، اما باید به کارام میرسیدم. از پشت انبوه لباسای روی بند رخت وارد حیاط شدم. سلام آرومی کردم و ابراهیم با محبت جوابمو داد و آخ که با همین جواب پر محبت بند دلم رو پاره کرد. جارو رو برداشتم و سرمو گرم جارو زدن کردم. صدای قدماش که بهم نزدیک میشد ضربان قلبم رو بالا برد. کنارم ایستاد و با صدای گرمی گفت هنوزم کل کارای خونه رو دوش توئه؟ صاف ایستادم و بله‌ای گفتم. بابت خوابی که شب گذشته دیده بودم خجالت زده بودم. حس می‌کردم اگر تو چشماش نگاه کنم پی به احوالات درونم میبره. دست دراز کرد و جارو رو ازم گرفت. برو یکم استراحت کن، من حیاطو جارو میزنم. لب گزیدم و گفتم وای نه، نمیشه که، زنمو دوام میکنه. تازه شما هم بلد نیستید جارو بزنید. اصلا از کی تا حالا مرد جماعت جارو به دست گرفته؟ خندید و گفت من گرفتم. پس فکر کردی این همه سال تنها تو شهر نوکر و کلفت کارامو میکرده؟ نترس جونم، من از پس همه کارا برمیام. نتونستم جلوش مقاومت کنم. اصلا انگار دلم میخواست ابراهیم امر کنه و من بگم چشم. چشمی گفتم و عقب رفتم. منتها به جای خوابیدن ترجیح دادم لباسا رو از روی بندرخ جمع کنم و زیر زیرکی ابراهیمو دید بزنم که داشت حیاطو با دقت جارو میزد. میدونستم زنمو حالا نمیاد تو حیاط. هوا اونقدر سرد بود که هر کسی ترجیح میداد اون ساعت از زیر پتو در نیاد و تو جای گرم و نرمش باشه. تا ابراهیم حیاطو جارو کنه من لباسا رو جمع کردم و سینی صبونه رو حاضر. میدونستم ابراهیم عاشق نیمروییه که آبکی باشه. میدونستم چای رو با خرما دوست داره. میدونستم با نیمروش گوجه خیار میخوره. خندیدم و با خودم گفتم با وجود این همه دوری من چقدر خوب ابراهیمو میشناسم. همه بیدار شده بودن و دور سفره جمع بودن وقتی من سینی صبونه رو بردم تو نشیمن. ابراهیم با دیدنم سری از جا پرید و سینی سنگین رو از دستم گرفت و گفت بازم چیزی هست برم بیارم؟ در حالی که نمیتونستم هیجانم رو کنترل کنم گفتم نه، چیز زیادی نیست، خودم میارم. و دویدم تو مطبخ. آخ که از اول صبح چقدر رویا بافته بودم. کنار زنمو که نشستم دور از چشم ابراهیم نیشگون سفتی از رون پام گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد بلایی سرت میارم مرغای آسمون به حالت گریه کنن. صبر کن حالا، واسه پسر من دلبری میکنی فتنه؟ جوابشو ندادم. اختیار نگاهم اما دست خودم نبود.
دلم میخواست تا ابد بشینم جلوی ابراهیم و نگاش کنم. یه تیکه نون برداشتم و شروع کردم با چای خوردن. عادت نکرده بودم به نیمرو خوردن و نون پنیر خیار گوجه خوردن. زیرچشمی به ابراهیم نگاه میکردم. نونو نصف کرد و گذاشت جلوش و بی توجه به عمو که داشت نصیحتش میکرد تا دست بکشه از درس و کتاب و بچسبه به کار، قالب پنیر رو از جلوی ناهید برداشت و کشید به نون. گردویی که واسه درخت تو حیاط بود و برداشت و ریخ روی نون و حسابی پرملاتش کرد. چشمم به دستای مردونه و رگای برآمدش بود. تو دلم گفتم چقدر وقیح شدی نعیمه. الحق که زنمو حق داره بهت بگه لنگه مادرتی. به سختی چشم گرفتم از ابراهیم، اما حواسم بهش بود. لقمه بزرگی که تو دستش بود رو گرفت جلوی منی که هنوز داشتم نون خشک و چایی میخوردم. چشمم گرد شد و سرمو بالا گرفتم. آخ که نگم از حال اون لحظاتم. کیلو قند که چه عرض کنم. انگار یه کارخونه قند تو دلم داشت آب میشد از نگاه پر محبتش. اما خوشیم زیاد دوام نیورد. چون زنمو با حالت هشدار گفت ابراهیم اما خونسر لقمه رو گذاشت کف دستم و گفت چیه؟ چیکار کردم مگه؟ چشمم به لقمه افتاد که جلوم بود. زنمو اما با حرصونو از دستم کشید و گفت این دختر نه چلاقه نه بی زبون. هر چی میخواد خودش میتونه از سر سفره برداره. لازم نکرده تو واسش لقمه بگیری. مطمئن بودم حاضر بود اون لقمه رو بندازه جلوی سگ بخوره، ولی نذاره من بخورم. بقیه هم ساکت بودن. فقط اسد بود که برزخی نگام میکرد. ابراهیم نگاه تندی به مادرش انداخت و رو گفت میدونم این دختر چلاق نیست، اما بی زبونه که اگر زبون داشت شما این همه سال ازش بیگاری نمیکشیدی و بزنی تو سرش و اونم صداش در نیاد. بعدم رو کرد به عمو. تقصیر شما هم هست آقا جون. نعیمه یادگار تنها برادر شماست. امانت عمو صالحه. از امانت اینجوری مراقبت میکنید. به دستاش نگاه کنید، به صورتش. یه بار باهاش هم کلام شدید. گناه عاشقی پدرش و فتنه‌گری مادرش رو از این بچه معصوم گرفتید. عمو بی حرف سرشو پایین انداخت. زنمو اما معلوم بود حسابی کفری شده، اما نمیخواسته هم به دهن ابراهیم بذاره. احتمالاً میترسید سر من بحث کنن و ابراهیم سر لش بیفته و یاغی بشه. ابراهیم دوباره خم شد و لقمه ای رو که زنمو انداخته بود وسط سفره گذاشت جلوم و با محبت گفت بخور نعیمه. از سر صبح داری کار میکنی، اینجوری ضعف میکنی. لقمه رو از دستش گرفتم و زیر نگاه برزخی زنم و نگاه پرکینه اسد که نمیدونستم چه خوابایی واسم دیدن گازی به لقمم زدم. لقمه‌ای که انگار مستقیم از بهشت اومده بود. طعم پنیر مدت‌ها بود از خاطرم رفته بود. نه که زنم و مستقیم منو از خوردنش منع کنه. نه. اما هر بار که دست به سفره‌شون می‌بردم اونقدر با اخم و تخم و غرغر نگام می‌کرد که ترجیح می‌دادم همون نخشکمو با چایی بخورم. بعد از صبحونه دخترها با چشم‌قره‌های ابراهیم از جا بلند شدن و کمک کردن تا سفره رو جمع کنم. با خودم میگفتم سختی‌ها تموم شد نعیمه. ابراهیم اومده و بعد از این کسی نمیتونه از گل نازک‌تر بهت بگه. یادمه داشتم مطبخ رو جمع میکردم که صدای قدم‌هایی به گوشم رسید. و تا بخوام برگردم ببینم کی پشت سرمه، سوزش عجیبی کل وجودم رو گرفت و صدای پرخشم زنم و پیچید تو گوشم. فتنه هر جایی. حقت رو میذارم کف دستت. اسد کم بود، ابراهیمم اضافه شد. یقمو گرفت و پرتم کرد روی زمین. دردی کل وجودم رو گرفت و اش نشست روی گونم. زنمو با صدایی که سر میکرد بالا نره گفت خوب گوشاتو باز کن نعیمه. به روح مادرم قسم که خودت بهتر از من میدونی روح مادرم رو به دروغ قسم نمیخورم. اگر نزدیک پسرای من بشی یا خیالات خام تو سرت باشه جوری رسوات میکنم که نتونی تو کل این ده سرت رو بالا بگیری. چیه؟ خیال کردی ابراهیم من خام چشم و ابروی تو میشه؟ تو حتی لایق نیستی رو دست پسر من آب بریزی. میگفت و با دمپایی که تو دستش بود هر جایی که میرسید میزد. منم جز گریه کاری از دستم ساخته نبود. زنمو خوب که کتک زد و خسته شد لنگ دمپاییشو انداخت تو پاشو، توفی تو صورتم انداخت و با نفرت گفت آسمونم به زمین بیا، تو باز دختر اون همیرای بی همه چیزی. زنی که معلوم نبود با چند نفر بوده. آقات کم بود میخوای پسر منم صدقه سره. با بلند شدن صدای ابراهیم که داشت مادرش رو صدا میزد زنم و حرفش نصف نیمه موند و بی معطلی با عجله رفت بیرون. حقیقم رو تو گلو خفه کردم و تو خودم جمع شدم. تمام بدنم درد میکرد، اما درد بیشتر تو قلبم بود. میدونستم زنمو در برابر توجههای ابراهیم ازم سرچشم میگیره. 2-3 روزی گذشته بود و درد تن منم التیام پیدا کرده بود. مخصوصا که ابراهیم با غر و تشر دخترها رو وادار میکرد کمک حالم باشن. البته که خودشم تا چشم مادرش رو دور میدید
تو کارا کمکم میکرد و باعث شده بود کار من سبکتر بشه. بعد از 3 روز ابراهیم ساکن خرپشته شد و اتاق مستقلی واسه خودشون بالا ساخت. رفت و آمد همه رو هم به بالا قدغن کرده بود. الا من وقتی داشتم کمکش میکردم تا کتاباشو ببره بالا، درست روی پله‌های پشت بوم روبروم ایستاد و با محبت گفت: هر وقت کارم داشتی بیا این بالا. تو حسابت با بقیه سواست. بعدم دستم آروم گرفت و پشت دستم نوازش کرد و گفت: میخوام دکتر شم رحیمه. وضعم که خوب بشه تو رو از اینجا نجات میدم. با چشمای خیس ازش نگاش کردم. نجات از اون خونه منتهای آرزوی من بود. بودن کنار ابراهیم هم البته فرای تمام آرزوام. دست زیر جونم گذاشت و مجبورم کرد نگاش کنم. هر دوی ما بچه بودیم. ابراهیم تازه 18 ساله میشد، اما مرد بود. مردتر از عمو اسد. اونقدر مرد بود که نظر اشکی به چشم دخترموش بشینه. با انگشتش از اشک روی گونم رو پاک کرد و زمزمه کرد: من دوست دارم نعیمه. اینو گفت و تو چشم هم زدنی کارتون کتابا رو از دستم گرفت و به سرعت باد از کنار چشمم دور شد. حرفش اما تا ته قلبم نفوذ کرده بود انگار. زمزمه کردم: ابراهیم دوستم داره. شاید ابراهیم تنها آدمی بود که تو اون دنیای بزرگ منو دوست داشت و خدا میدونست واسه من دوست داشتن ابراهیم واسه تمام عمرم کافی بود. زانو هم تحمل وزنمو نداشت. دستی به دیوار گرفتم و روی پله کاهگلی نشستم. لبخند از روی لبم دور نمیشد و داشتم تو خیالم لباس عروس به تن میکردم. خندیدم و زیر لب گفتم: خاک تو سرت نعیمه ندید بدید. یه دوستت دارم شنیدی؟ تا شب عروسی هم پیش رفتی؟ اما دروغ چرا؟ بعد از ابراز علاقه ابراهیم انگار زندگی قشنگتر از قبل شده بود. کار راحت‌تر شده بود و حتی تحمل اسد و طعنه‌های زنمو و فحش و کتکاشم واسم راحت شده بود. الحق که آدمی به امید زنده بود. سال که تحویل شد برخلاف سالهای گذشته منم سر سفره 7 سین بودم. پیراهنی که ابراهیم واسم خریده بود و تن کرده بودم. البته خودش ازم خواسته بود. مگه میشد ابراهیم چیزی بخواد و من نبگم بهش. چشخوره های زنمو رو به جون خریدم و پیراهنم رو پوشیدم. بلند بود تا زیر زانو. سفید رنگ با گلهای آفتاب گردونه بزرگ. زنمو از حرصش مدام قفسه سینش بالا و پایین میشد و زیر لب منو نفرین میکرد که به سرشو از راه بدر کردم. قبل اینکه ابراهیم بیا سر سفره با غیظ به عمو گفت: ببین جابر، خوب نگاه کن این جونورو. من دیگه نمیتونم. دیگه از پس این فتنه هر جایی بر نمیام. عمو بی تفاوت گفت: چی شده مگه که اینطور الکی شلوغش میکنی؟ صدای زن عمو بالا رفت: الکی شلوغش میکنم؟ این دختره که پاشو از خونه بیرون نمیذاره. منم که واسش ندوختم یا نخریدم. اون وقت همچین لباسی رو از کدوم گوری آورده؟ بعدم با یه خیز نزدیکم شد و نیشگونم گرفت و غرید: ده حرف بزن. از کجا آوردی اینو؟ حتما ابراهیم واسش گرفته دیگه. گوش کن ببین چی میگم دختر. آسمون به زمین بیاد اسم تو محاله کنار اسم پسرای من قرار بگیره. تو فقط در حد یک الفتی. همینو بس. بغض نشست به گلو. در نشیمن که باز شد زنمو رهام کرد و دستی به صورت برافروختش کشید. نازی خواست معرکه رو ادامه بده که زنمو با هرس گفت: دم سال تحویل نمیخوام دعوا را بیفته. ابراهیم لبخند به لب نشست سر سفره. نیم نگاهی به چهره مغموم من انداخت و بی توجه به صورت سرخ مادرش گفت: چطوری نعیمه؟ زیر لب خوبم میگفتم و بیشتر تو خودم جمع شدم. بچه بودم و تو خیال و رویا زندگی میکردم و خبر نداشتم زندگی واقعی تلختر از چیزی بود که تو اون سالها مزه کرده بودم. سال که تحویل شد تک و پوی عروسی نازی هم شروع شد. ابراهیم میگفت این پسره رو من میشناسم. چند باری تا محل کارش تو شهر رفتم. میگفت ایرج مرد زندگی نیست و دارید نازی رو دستی دستی بدبخت میکنید. اما واسه زنمو و نازی ایرج بهترین مرد دنیا بود. چرا؟ چون تو شهر کار میکرد و ادارجاتی بود. یادم هر بار که میومد سر بزنه زنمو با هرس منو تو اتاقم حبس میکرد و ایرج خان از دهنش نمیافتاد. ابراهیم میگفت اونقدر خان به پشت اسمش بستید که یادش رفته یه کارمند ادارجاتی ساده است. هوا برش داشته و باد میندازه به قبقب و جوری رفتار میکنه انگار شاه و وزیره. زنمو کل فکرشون روزا این بود که بهترین جهیزیه رو به نازی بده و تو عروسیش یه آستینی واسه اسد بالا بزنه. میگفت اسد اگر زن بگیره درست میشه. دستش که بیفته تو خرج دنبال یه کار ثابت و درست درمون میره. اونقدرم از این شاخه به اون شاخه نمیپره. از اونجایی که من همیشه ساکت بودم و کسی رو نداشتم تا باهاش حرف بزنم، زنمو هیچ واهمه‌ای نداشت از اینکه جلوی من حرف بزنه. کم و بیش ازش شنیده بودم
که دلش میخواد اسد دختر برادر بزرگش رو بگیره. اسمش سمیرا بود. قد کوتاه و چشم و ابرو مشکی. دختر بدی نبود. لااقل من ازش بدی ندیده بودم. اما خیلی خوب میدونستم اسد یکی دیگر رو زیر سر داره. یه دختر بور چشم رنگی با موهای قهوه‌ای روشن و بافته‌ای که از زیر چارقدش میافتاد بیرون و هر اسکایی که خونه خلوت میشد اسد میآوردش خونه و خیالشم راحت بود که دهن من چفت و بست داره و پی شر و درد سر نیستم. یا حداقل جرأتشو ندارم که بخوام حرفی بزنم. دختره رو نمیشناختم. اما طرز لباس پوشیدنش اصلا شبیه به ما نبود. حدس میزدم شهری باشه. نمیدونم. شایدم اهل روستا بود و مادر شهری بود که اینجور لباس میپوشید. به هر حال من خوب میدونستم اسد قراره هر چی زنمو رشته کرده رو پنبه کنه و با به میل خودش رفتار کنه. تو چشم هم زدنی عروسی نازی فرا رسید. مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال جادوی داستان با سحر لذت میبرید اما هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم و با هم ادامه داستان رو بشنویم. زنم و دخترها چند دست لباس دوخته بودن و چند دست لباس هم خریده بودن. زنمو میگفت ایرج قوم و خویش تهرونی زیاد داره. خدا رو چه دیدی؟ شاید ناهید و دیدن و پسند کردن و نشونش کردن. منم خیلی دلم میخواست تو عروسی نازی شرکت کنم. مخصوصا که میدونستم زنمو واسه عروسی دختر بزرگش قرار سنگ تموم بذاره. یادمه یه بار 2 روز چند روز قبل از عروسی وقتی داشتم میرفتم تو مهمون خونه اسمم رو از زبون زنمو شنیدم و ناخودآگاه سر جام ایستادم و گوشمو تیز کردم. در نشیمن کمی باز بود و صدای زنمو رو میتونستم بشنوم که داشت با عمو حرف میزد. یادمه با یه لحن ملایم داشت میگفت نعیمه که خرجی نداره. فعلا هم همینجاست. تا 2-3 سال دیگه که قصد شوهر کردن نداره. هر وقتم خواست شوهر کنه تو معادل پول زمین رو خرج جهیزیه‌اش کن. اینجوری حقی رو هم ناحق نکردیم. صدای عمو در حالی که داشت حرف میزد نزدیکتر شد. انگار داشت به سمت در میومد. عمری حق این دختر رو ناحق کردم. دیگه گول تو و حرفاتو نمیخورم. خیلی دوست داری عروسی مفصل بگیری؟ 4 تیکه از طلاهاتو بفروش. کمتر بریز و بپاش کن. بعدم کی گفته خرج عروسی رو آقای دختر باید بده؟ اون ایرج تنلش که این همه تهرون میکنه یه عروسی. حرفش با باز کردن در و چش تو چش شدنش با من تو دهنش خشکید. چشمای خیس از اشکمو بهش دوختم بلکه تو چشمام ردی از چشمای آشنای برادرش ببینه. اما سرش رو پایین انداخت و بی حرف از کنارم رد شد و منم قبل از اینکه زنمو رو ببینم به سرعت راهی اتاقم شدم. دلم میخواست کاری کنم. تازه یاد خاطرات بچگیم افتاده بودم که مادرم گفته بود چند تیکه زمین از بابا مونده که سهم منه. اما تو اون سالها چیزی به من نداده بودن. حتی ریالی خرجم نکرده بودن. رخت و لباسم که کهنه بود. خورد و خوراکی هم به اون صورت نداشتم که بخواد خرج زیادی رو دستشون بندازه. با غصه پاهامو تو زانو جمع کرده بودم و داشتم به این فکر می‌کردم که ابراهیمو بندازم جلو تا اجازه شرکت تو عروسی رو از زنمو بگیره که ضربه‌ای به در اتاقم خورد و صداش به گوشم رسید. نعیمه، بیام تو. سریع از جا بلند شدم و دستی به 4 قدم کشیدم و بفرماییدی گفتم. ابراهیم در رو باز کرد و نگاهی به اتاقی که هیچ تغییری نکرده بود انداخت و به تلخی گفت امتحان ورودی دانشگاه رو که دادم اینجا رو واسط رنگ میکنه. با غصه گفتم رد رنگ قبلی هنوز روی ریگ‌های حیاته. نیازی نیست. عادت کردم به این دیوارا. ابراهیم با فاصله کمی ازم نشست. در واقع جای بیشتری تو اتاق نبود تا بتونه بشینه. سکوت بینمون رو شکست و گفت میدونم از پدر و مادرم بدت میاد. گفتم بدم نمیاد. وقتی مادرم منو نخواست چه انتظاری از زنمو؟ خوب که فکر میکردم من از زنمو و عمو دلگیر بودم. اما ازشون بدم نمیومد. همش میگفتم اونا به هر حال به من پناه داده بودن در حالی که من خودم مادر داشتم و اونا وظیفه‌ای در قبال من نداشتن. ابراهیم آهی کشید. من امسال به امید خدا دانشگاه قبول میشم. بعد از اون 1-2 سال بعدش خودم به ننم میگم. یعنی ننم رو حرفم حرف نمیزنه. منو خیلی دوست داره. کنجکاو گفتم چیو بهش میگی؟ رو گرفت ازم و مشغول ور رفتن با گوشه ناخنش شد و کمی بعد با صدایی که انگار از ته چاه در میومد گفت بهش میگم از همون روزی که دخترمون یتیم شد و به این خونه پناه آورد با وجود اینکه سنم کم بود اما چیزی تو قلبم لرزید. تمام این سالهایی که هم درس خوندم و هم کار کردم فقط به خاطر تو بوده نعیمه.
تا بتونم زندگی که لایقش هستی رو واسط فراهم کنم، تا بتونم تو رو زودتر از این خونه نجات بدم. بغض راه گلومو بست. کاش همه چیز و همون راحتی بود که ابراهیم میگفت. ابراهیم دست باچه از جا بلند شد. منم از شدت شرم حتی نمیتونستم سرم رو بالا بگیرم. گوشم داغ شده بود و اشک تون تون روی صورتم میریخت. البته که اشکم اشک شوق بود، چون خیال میکردم همین که ما 2 نفر هم دیگر رو دوست داریم کافیه و زنم هم مجبور میشه این عشق رو قبول کنه. ابراهیم خواست از اتاق بیرون بره که بی اختیار صداش کردم. برگشت سمتم و با محبت گفت جانم. لب گزیدم و آهسته گفتم میشه از زنم و اجازم رو بگیری تو عروسی نازی شرکت کنم؟ نزدیکم شد. نوک انگشتم و گرفت و گفت اگه بگم دوست ندارم تو عروسی باشی ناراحت میشی؟ با تعجب گفتم چرا؟ کلافه نفسش رو بیرون داد و گفت تو خوشگلی نعیمه. خیلی خوشگلی. قد بلندی و حتی از ناهید بزرگتر به نظر میرسی. من دست و دلم میلرزه. حتی وقتی اینجا نبودم هم دست و دلم میلرزید که نکنه یکی بیاد و دست بذاره روت. نکنه این چشمای کشیده دل ببره از یکی غیر از من. میدونی که هنوز شرایط پا پیش گذاشتن رو ندارم. واسه همین نمیخوام چشم کسی تو رو ببینه. خروار قند تو دلم آب شد. نتونستم جلوی خندمو بگیرم. ابراهیم اما دلش نمیومد دل خورم کنه. واسه همین گفت اگه قول بدی هر خواستگاری رو رد کنی تا شرایط من درست بشه از آقا جون اجازتو میگیرم. سوق زده گفتم چشم، قول میدم. دست دراز کرد و دستمو تو دستش گرفت و با انگشت شستش چند باری نوازشگونه پشت دستمو نوازش کرد و گفت الهی قربون چشمات بشم. قولت واسم قوله. حرفش رفت و نشست ته قلبم. از یه دختر 13 ساله چه انتظاری میرفت؟ دختری که پدر و مادر بالا سرش بود با همچین جملاتی دل میباخت. من که دیگه جای خود داشتم. نفهمیدم که ابراهیم بیرون رفت و کی در رو بست. فقط میدونستم من دیگه نعیمه سابق نیستم. عشق تو تار و پود تنم نفوذ کرده بود. فردای اون روز بود و ایرج خان اومده بود. مرد دیلاق و لاغرندامی که موهاش رو فرق وسط میزد و همیشه یه خدا موهای سیاهش چر بود. عینکی گردی به چشم میزد و یه دفتر همیشه همراهش بود. نازی این پروانه دورش میچرخید و صنمو داشت سوال جوابش میکرد ببینه خونه تهرونش چقدر بزرگه و آیا جهیزیه پروپیمون نازی اونجا جا میشه یا نه. منم کنج مطبخ داشتم وسایل پذیرایی رو حاضر میکردم و از پنجره مطبخ گوش به حرفاشون میدادم. صدای ایرج خان بلند شد. داشت پر سر و صدا میوی میخورد و حال من از صدای دهنش به هم میخورد. خونه تهرون منتفی شد. نازی پیش مادرم میمونه. یعنی بهتره عروس چند سالی پیش مادر شوهر زندگی کنه، رسم و رسوم شوهرداری رو یاد بگیره. منم تا اون موقع دست و بالم باز شده و تهرون خونه میخرم. از پنجره سرکی کشیدم. درست روبروی مطبخ روی گلیمی نشسته بودن. زنمو به وضوح رنگش پریده بود، اما با ملایمت گفت یعنی چی منتفی شد پسرم؟ ما تدارک جهیزیه دیدیم. آقا جابر چند باری تا تهرون رفته ببینه میتونه خاوری چیزی کرایه کنه که بیاد جهیزیه رو بار کنیم بفرستیم تهرون. حالا لحظه آخری میگی منتفی شد. خب چرا زودتر نگفتی؟ ایرج شونه‌ای بالا انداخت و گفت ننم میگه اینجوری بهتره. این جمله رو منی که زیاد تو جمعشون نبودم 1000 بار ازش شنیده بودم. هر اتفاقی میافتاد میگفت ننم گفته، ننم خواسته، ننم کرده. خودش این وسط انگار هیچ بود. نازی هم هر از گاهی غوری میزد، اما به قول ناهید هنوز داغ بود و خبر نداشت چه خاکی به سرش شده. ایرج که خبر رو داد و رفت، تازه نازی و زنمو به تکاپو افتادن. نازی گریه میکرد و میگفت من نمیرم خونه مادرش زندگی کنم. زنمو اما سعی میکرد آرومش کنه. میگفت شوهر که کنی همین که یه شب کنارش بخوابی دیگه طاقت دوری تو نداره و خیلی زود تو رو میبره پیش خودش. هرچند به نظر نمیومد نظریه زنمو درست از آب در بیاد، اما دل ترسیده ی نازی رو کمی آروم کرده بود. اما وقتی شنید حسابی برزخی شد. میگفت این پسر روز اول قول و قرار دیگه‌ای با ما گذاشته. حالا که قرار مدار عروسی رو گذاشتیم زده زیر همش. زنمو اما اونقدر زیر گوشش گفت تا عمو رو هم نرم کرد. هرچی که بود عروسی نازی برگزار شد. زنمو بدجور سنگ تموم گذاشته بود. ابراهیم میگفت ایرج حتی حاضر نشده خرج عروسی رو بده. تو دهات ما رسم بود مراسمات رو جدا میگرفتن. خونه ی عروس سوا، خونه ی داماد سوا. یعنی قوم داماد خونه ی داماد، قوم عروس خونه ی عروس. منم که صدقه سر ابراهیم اجازه داشتم تو مراسم شرکت کنم، از ذوق رو پاهام بند نبودم. ابراهیم کت و شلوار پوشیده بود و
من هر بار با دیدنش ضربان قلبم بالا میرفت. دلم میخواست ساعتها نگاش کنم. اما از ترس نگاه نافذ و پیگیر زنمو مجبور بودم خوددار باشم و سرمو گرم پذیرایی کنم. هرچند تو مراسم عروسی نازی من بیشتر سرم به پذیرایی گرم بود. اما بازم بهم خوش گذشت. دیدن رقص زنا و مردا، ریختن شاباش رو سر عروس و داماد و خوردن خوراکیای خوشمزه، اونم دور از چشم زنمو، حسابی سر کیفم آورده بود. نازی لباس عروس سفید پوشیده بود و مشاطه یه جوونده موهاش رو براش فر کرده بود. قماطی سرخ رنگی روی لباش مالیده بود و یه گل سر مرواریدی روی موهاش گذاشته بود. از نظر من که چهره نازی موسیک و خنده‌دار شده بود. اما همه جوری ازش تعریف می‌کردن که لبخند از لبش دور نمی‌شد. اما به طباخ سفارش داده بود چلو و گوشت درست کنه و بعد از مدت‌ها تونستم دور از چشم زنمو یه گوشه بشینم و دلی از عزا در بیارم. آخر شب بود و بیشتر مهمونای غریبه رفته بودن که زنی مسن با موهای قرمز حنا گذاشته و چارقدی سفید نشست کنارم. به سختی لبخندی زدم و کمی خودم رو جمع و جور کردم. زن دستم رو گرفت و با محبت گفت: دختر صالح خدا بیامرزی؟ بله آرومی گفتم و نگاهم به ابراهیم افتاد که گوشه ایستاده بود و با دقت زیر نظرمون داشت. زن اشاره‌ای به سمت در حیاط کرد و گفت: کمکم میکنی تا جلوی در برم دختر جون؟ با هم خیلی درد میکنه. تنهایی نمیتونم برم. چشمی گفتم و زیر بازوشو گرفتم. هرچند به نظر میومد خودش بتونه راه بره. اما نگفتن رو بلد نبودم. یعنی اصلا تو خونه عمو اینا نگفتن از یادم رفته بود. همینطور که میرفتیم گفت: من عمه آقاتم دختر جون. چند باری اینجا اومدم اما زیاد ندیدمت. زن جابر میگفت دوست نداری از اتاقت بیای بیرون. سری به نشونه یاره تکون دادم. سنگینی نگاه ابراهیم رو اما حس می‌کردم. وقتی پیراهنی که خودش بهم هدیه داده بود رو تنم دیده بود، با شوق سر تا پام رو نگاه کرده بود و گفته بود زیاد تو جمع مردا نرم و منم چشم گفته بودم. وقتی رسیدیم دم در چشمم به مرد جوان قد بلندی افتاد که با نگاه تیزبینانه‌اش داشت نگام می‌کرد. مردی که چند لحظه بعد فهمیدم پسر اون زنه. زن تا پسرشو دید دستشو از دست من رها کرد و فرز رفت سمت پسرش و چشم و ابرویی براش اومد و گفت: همونی که سر شب بهت گفتم ننه. با خجالت سرمو پایین انداختم و به بهونه جمع و جور کردن حیاط سری برگشتم داخل. عروس و دوماد رو دست به دست هم داده بودن و حیاط خونه عمو حسابی خلوت شده بود. همه برای بدرقه عروس رفته بودن الا من که خودم نخواسته بودم برم. انگار بعد از سالها موندن تو خونه وهم داشتم از پا گذاشتن تو کوچه. داشتم آشغاله رو از کف حیاط برمی داشتم که کسی وارد حیاط شد. سرمو که بالا گرفتم ابراهیمو دیدم. حسابی برزخی بود و اخماش تو هم. منو که دید لبخند غمگینی زد و گفت: چرا نیومدی واسه بدرقه؟ کمر صاف کردم و گفتم: خسته بودم. حوصله گشتن نداشتم. تو چرا زود برگشتی؟ تکیه داد به دیوار و خونسرد گفت: دعوا شد. منم حوصله دعوا نداشتم برگشتم. با تعجب گفتم: دعوا شد؟ چرا؟ چون مادر اون ایرج مفنگی وقتی عروس میرفت خونش هیچ طلایی بهش نداد. ننمم جوش آورده قتلی کل مراسم رو سرشون خالی کرد. یه دعوایی شد اون سرش ناپیدا. دیدنی بود. منم دیدم تو نیستی و موندی خونه برگشتم بیام پیشت. ناراحت شدم واسه نازی. درسته هیچ وقت در حق من خوبی نکرده بود. اما حقش نبود شب عروسیش انقدر اذیت بشه. اونم شبی که زیباترین شب واسه هر دختری میتونست باشه. ابراهیم از خلوتی حیاط استفاده کرد و نزدیکم شد. یه شاخه گل از توی باغچه چید و گذاشت پشت گوشم. از تماس دست گرمش به صورتم لرزی به جونم افتاد. صدای گرمش انگار گرما بخش وجودم شد که گفت: همون قدری که من خاطر تو رو میخوام تو هم خاطرمو میخوای نایمه؟ شرمم میشد سرمو بالا بگیرم. با خودم گفتم اگر زنمو ما رو تو اون شرایط ببینه سندم نمیذاره. اما با اصرار ابراهیم سرمو بالا گرفتم. درست سن و سالم اونقدر زیاد نبود. اما خیلی خوب میدونستم ابراهیمو میخوام. واسه تک تک روزای عمرم. نگاه خیره و سکوتم رو که دید انگار جوابشو گرفت. با محبتی عمیق نگام کرد و زمزمه کرد: خوشبختت میکنم. قول میدم. جمع و جور کردن خونه بزرگ عمو بعد از عروسی کار سختی بود. مخصوصا که زن عمو حال ندار بود و کارای اصلی رو دوش من بود. البته که ابراهیم دخترها رو به کار گرفته بود. اما خب بازم سخت بود. صدای ناله و گریه زن عمو تو گوشم بود. جارو زدن نشیمن که تموم شد ناهید با غصه گفت: بیچاره آبجی نازی. با اون خواهر شوهر و مادر شوهری که اون داره شک ندارم آب خوش از گلوش پایین نمیره.
ابراهیم روبالشیای شسته رو که از روی بند آورده بودم و از دستم گرفت و انداخت جلوی نسترن و گفت 1000 بار گفتم این مردک به درد خواهر من نمیخوره. مگه نازی چند سالش بود که هولورتون داشت و دادینش به اولین خواستگارش؟ اسم تهرون به گوشتون خورد فکر کردید خبریه؟ والا دخترای تهرون هیچ کدومشون تو این سن و سال شوهر نمیکنن. فقط تو این ده وامونده است که تا دختر 10-12 سالش رو دنبال شوهر دادنشید. زنمو با حرص صداشو بالا برد. بسه، ساکت شید. جای دلداری دادن، هی اینو بکوب تو سر ما. تو خیر سرت برادری؟ خب واسه چی نموندی تا از ما دفاع کنی؟ اصلا کجا رفتی اون موقع شب؟ ابراهیم حق به جانب گفت چی کار میکردم ننه؟ وقتی آقا و اسد اونجا بودن و دخالت نکردن، من یه کاره میپریدم وسط دعوای زنا. بحث زنم و ابراهیم با صدای ضربه‌ای که به در حیاط خورد نصفمون. 3 روز از عروسی نازی میگذشت، اما بحثش هنوز تو خونه داغ و تازه بود. زنم و روز بعد از عروسی سینی صبونه حاضر کرده بود تا برای نوعروس و دوماد ببره، اما از دم در خونه پسش فرستاده بوده. حتی مراسم پاگوشا هم برای نازی نگرفته بودن و زنمو واسه همین ناخوش احوال بود و مدام تک و طایفه ایرج رو فحش میداد. صبح همون روز عمو پیغام فرستاده بود واسه عموی ایرج بلکه میونه داری کنه و این قائل ختم به خیر بشه و رابطه دوتا خانواده از سر گرفته بشه. اما هنوز خبری نشده بود. ابراهیم تشری به ناهید زد و گفت دست به جنبونید، رو بالشیا رو بکشید روشون، شاید از طرف ایرج کسی اومده باشه واسه میونه داری. من و ناهید سری اوضاع نشیمن رو سر و سامون دادیم. زنمو هم بلند شد نشست و چارقدی که دور سرش بسته بود و باز کرد و دستی به سر و وضعش کشید و رو به اسد که داشت چرت میزد گفت پاشو اسد، برو خبر کن آقا جونت بیاد. از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. ابراهیم با اخمای درهم همراه 2 زن و 3 مرد دیگه داشت به سمت نشیمن می اومد. یکی از زنها همون زنی بود که شب عروسی نازی ازم کمک خواسته بود تا ببرمش دم در. پسرش هم همراهش بود. هولورم داشت. سری از جا بلند شدم و 4 قدمو تا روی پیشونیم کشیدم پایین. زنمو با دیدن مهمونا اخمی کرد و گفت خیر باشه. این موقع روز عمه امینه چی میخواد اینجا؟ اونم با این همه آدمی که دنبال خودش رو انداخته. پاشو اسد، پاشو برو دنبال آقات. بعدم دست ناهیدو گرفت و آهسته گفت اگه اومده باشم واسه خواستگاری است و نون تو روغن دختر. تشریم به من زد تا سری برم تو مطبخ و تدارک پذیرایی ببینم. تا مهمونا وارد نشیمن شدن سلام آرومی کردم و به سرعت بیرون رفتم. حسی بهم میگفت اومدن خواستگاری من، اما من هرگز اینو نمیخواستم. حتی اگر به قول زنمو نونم تو روغن میافتاد. داشتم چای میریختم که ابراهیم با توپ پر وارد مطبخ شد. منو که دید صداش کمی بالا رفت و گفت خبر داشتی میان خواستگاری تو؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم نه، از کجا باید میدونستم؟ وقتی باهاش میرفتی تا دم در باید به اینم فکر میکردی که طرف لقمت گرفته واسه شازده پسرش. اخ میکردم و رو گرفتم ازش. تند حرف میزد و واسه منی که تا اون روز ابراهیم از گل نازک‌تر به هم نگفته بود حرفاش سنگین بود. ابراهیم کلافه تکیه داد به دیوار مطبخ و همونجا سر خورد و زمین نشست و با درموندگی گفت اسمش محمده، 25-6 سالشه، کار و بارش هم خوبه، کارگاه نجاری داره. تو کل ده کسی نیست که آرزوش نباشه دخترش عروس عمه امینه و زن محمد بشه. آقا من بشنوه رو حرف عمش حرف نمیزنه. از غم صداش قلبم لرزید و به سمتش برگشتم. سینی چای رو گرفتم جلوش و گفتم تو ببر، من داخل نمیام. لبخند محوی روی لبش نشست و گفت جواب مثبت که نمیدی. سری به طرف این تکون دادم. خیالش که راحت شد لبخندش وسیع‌تر شد و به سرعت بیرون رفت. تو خونه جنگ به راه بود. عمو میگفت نعیمه باید عروس عمم بشه، اما زنمو به شدت مخالف این موضوع بود. میگفت نعیمه هنوز بچه است، ناهید ازش بزرگتره. اگر نعیمه قبل از ناهید شوهر کنه دیگه کسی در این خونه رو واسه خاطر ناهید نمیزنه. میگن حتما دختره یه عیب و ایرادی داشته که کوچیکه رو قبل از بزرگ شوهر دادن. البته که زنمو اگر میدونست در آینده قراره چه اتفاقاتی بیفته خودش دست منو میذاشت تو دست پسر عمه امینه. 1 ماهی از عروسی نازی گذشته بود و رفت و آمد عمه به خونه ما بیشتر شده بود. ابراهیم آروم قرار نداشت و زنمو بیشتر از قبل ازم بیگاری میکشید. در نهایت هم زنمو خجالتو گذاشت کنار و دور از چشم عمو آب پاکی رو ریخت رو دست عمه امینه و گفت تا ناهید شوهر نکنه نعیمه رو شوهر نمیدم. ناهیدم بچه است و فعلا نمیخوایم شوهرش بدیم. اما کی بود که ندونه زنمو آرزوش بود اما از خواستگاری من صرف نظر کنه و
واسه ناهید پا پیش بذاره. اردیبهشت ماه به آخرین روزهای خودش رسیده بود و هنوز صلحی بین خانواده عمو و شوهر نازی رخ نداده بود. نازی دزدکی به دیدن زن عمو می اومد و دیدارشون در حد چند دقیقه‌ای بود و ابراهیم هرس می‌خورد که چرا این دختر رو تک و تنها بین اون قوم رها کردید و کاری نمی‌کنید واسش. حقم داشت. نازی زندگی خوبی نداشت. برخلاف عروسای دیگه که بعد از عروسی آب زیر پوستشون میافتاد و رنگ و روشون باز میشد، نازی سرد و زار شده بود و روز به روز لاغرتر میشد. تو همون زمان کوتاهی هم که میومد خونه یه ریز گریه میکرد و گله میکرد تا وقتی میخواست از خونه بره. میگفت ایرج مرد زندگی نیست. چشمش به دهن ننشه و هرچی اون بگه همونه. ظاهرا مادر شوهر خوبی هم نداشت. زنمو هم دوره افتاده بود پیش این دعا نویس و اون دعا نویس. دنبال دعای دلگرمی و زبون بستم واسه قوم و خویش ایرج بود. یادم اون روز داشتم حیاط خونه رو جارو می‌زدم که چشمم به یه تیکه کاغذ افتاد که کنار درخت گردو افتاده بود. با کنجکاوی خم شدم و کاغذ رو برداشتم. یه نامه بود. من که سواد درست و حسابی نداشتم. کلاس دومم هنوز تموم نشده بود وقتی عمو دیگه اجازه نداد برم مدرسه. با دقت به متن کاغذ نگاه کردم. با همون یه ذره سواد دست و پا شکسته یه بچگی چند کلمه اول رو به سختی خوندم. نوشته بود عروسک قشنگم. با کنجکاوی داشتم تلاش می‌کردم باقی نامه رو بخونم که صدای پرخشم زنمو به گوشم رسید. اون چیه تو دستت؟ این آدمای گناهکار جیغ خفه‌ای کشیدم و کاغذ رو پرت کردم گوشه. زنمو به سرعت به سمتم اومد. خم شد کاغذ رو از روی زمین برداشت و نگاهی بهش انداخت. اونم سواد درست درمونی نداشت. واسه همین با صدای بلندی ناهید رو صدا کرد. ناهید که اومد و کاغذ رو برای خوندن از دست مادرش گرفت، حس کردم توی لحظه رنگ از صورتش پرید. با نگرانی نگاهی به صورت من انداخت و سرسری نگاهی به نامه و بعد از چند دقیقه با صدای لرزونی گفت این نامه یه نامه عاشقونه است ننه. زنمو پرخشم گفت چی؟ نامه عاشقونه؟ کدوم بی پدری اینو نوشته؟ ناهید نامه رو دست زنمو داد و شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم ننه. هر کی بوده واسه عروسک قشنگش نوشته. بهش گفته دوستش داره و از وقتی تو عروسی دیدتش خواب و خوراک نداره. دلهوره افتاد به جونم. شک نداشتم نامه واسه ناهیده. بی خود نبود رنگ به رنگ شدنش. اما تهش اونی که کاسه کوزه سرش شکسته میشد من بدبخت بودم. زنمو مچ دستمو گرفت و با هرس گفت چه غلطی کردی؟ کارت به جایی رسیده نامه رد و بدل میکنی؟ با گریه گفتم چه نامه ای زنمو؟ من که اصلا سواد ندارم. هلم داد عقب. محکم خوردم به دیوار و درد بدی پیچید تو کتفم. و زنمو با تهدید گفت خوب گوشاتو باز کن دختر یه هر جایی. میدونم تو هم لنگه اون مادر بی پدرتی. منتها اینجا خونه آقاد نیست که هر غلطی دلت خواست بکنی و یکی سرپوش بذاره روش. کاری نکن شوهرت بدم به مردی که روز و شب آرزوی مرگ تو داشته باشی. اینو گفت و کاغذو به عنوان مدرک رسوایی من برداشت و با قدم‌های بلند به سمت نشیمن برگشت. احتمالاً می‌خواست یکی رو بفرسته پی عمو تا بیاد و تکلیف منو روشن کنه. زنمو که به سمت نشیمن رفت با غصه رو به ناهید گفتم نامه واسه تو بود مگه نه؟ چشماشو گرد کرد و سری گفت چرا چرت و پرت میگی؟ میخوای خودتو از مخمسه نجات بدی؟ بی خود منو ننداز وسط. تو بعد مخمسه ای افتاده بودم. اینو بعد از فهمیدن عمو و بلند شدن صدای فریادش فهمیدم. داد میزد و اسم منو صدا میزد و من گوشه مطبخ نشسته بودم و عین بید به خودم میلرزیدم. ابراهیم رفته بود شهر برای خرید چند تا کتاب و من هیچ پشت و پناهی تو اون خونه نداشتم. وقتی عمو برای 4مین بار اسمم رو صدا زد، دلو به دریا زدم و با قدم‌های لرزون به سمت مهمون خونه رفتم. با خودم گفتم عمو که کاریم نداره. تهش 4 تا فحش و بد و بیراه میگه. وگرنه تو تمام اون سالها حتی انگشتش من نخورده بود. البته که تو اون سالها خطایی نکرده بودم که لایق کتک خوردم باشم. اما خب بالاخره وارد نشیمن که شدم، عمو رو دیدم با صورت قرمز شده از خشم. کاغذ نامه تو دستش بود و احتمالاً چند باری خونده بودش. زنمو هم حسابی آتیش بیار معرکه شده بود و آتیش خشم عمو رو شعله ورتر میکرد. بفرما جابر خان. بفرما تحویل بگیر دختر همیرا رو. چی بهت گفتم؟ چقدر گفتم این دختر بزرگ که بشه میشه یکی لنگه ننه خونه خراب کنش. آبروی ما رو تو ده میبره. اون که همیرا بود و ربط زیادی به ما نداشت، هنوز داریم تنه کاراشو میشنویم. این که مثلا بچه برادرته. تو خونه تو بزرگ شده. عمو با خشم نگام کرد. اشکال صورتم رو خیس کرده بود و زبونم انگار بند اومده بود. به سختی لب باز کردم تا حرفی بزنم.
اما عمو قبل از اینکه دفاعی از خودم کنم سیلی اولو نثارم کرد. جیغی کشیدم و از قدرت سیلی پرت شدم روی زمین. گریم اوج گرفت وقتی عمو لگدی نثارم کرد و فحشم داد. زن عمو هم که ولکن نبود. نباید راش میدادیم تو این خونه مرد. بهت گفتم گرگ زاده گرگ میشه. امروز نامه و نامه بازی. فردا لابد مرد و پسرای غریبه رو میاره تو این خونه. وای خدایا، خودت بهمون رحم کن. من گشنمای خاص و عام میشیم. در و همسایه چی میگن؟ تو این ده دیگه نمیتونیم سر بالا بیاریم. گنده این دختر که بالا بیاد، من چطور ناهید و نسترن و شوهر بدم؟ اون نازی بدبختو بگو. خودش کم گیر و گور داره، باید تنه دخترم و یه هر جاییش رو هم بشنوه. زنمو میگفت و عمو بیرحمانه میزد و میگفت تا نگی این نامه رو کی تو حیاط وسط انداخته ولت نمیکنم. کی بوده که از تن بلوری و مزه بوسه هاش تعریف کرده؟ هیچ پناهی نداشتم. اسد با خون سردی و ناهید و نسترم با گریه به معرکه‌ای که راه افتاده بود نگاه میکردن و من جز خدا فریاد رسی نداشتم. زدنای عمو عین زنمو نبود که فقط به کتف و کمر و پاهام بخوره. بیرحمانه میزد و فحشم میداد و اصلا کار نداشت لگداش به کجا میخوره. فحشاشم فقط نثار من نمیشد. هم خودم هم مادر هر جاییم رو که جایی دورتر از ما مشغول خوشگذرونی خودش بود و طولش رو روی سر اونا آوار کرده بود، هیچ کدوم بی نصیب نمونده بودیم. یادمه عمو زمانی خسته شد که دیگه نایی واسه گریه کردن من نمونده بود. از دماغ و دهنم مایه میریخت و زنمو انگار که کمی دلش به رحم اومده باشه بازوی عمو رو گرفت و کشید عقب و گفت ولش کن. فردا بیفته بمیره میفته گردن تو. عمو نفس زنان گفت به خداوندی خدا قسم، به روح آقات قسم، بخوای آبروی منو تو این ده ببری زنده زنده وسط همین حیاط چالت میکنم. فهمیدی نعیمه؟ به خدا قسم این کارو میکنم. اینو گفت و با قدم‌های بلند از نشیمن بیرون زد و در رو جوری به هم کوبید که من بیجون هم از ترس تکونی خوردم. زنمو کلافه به سمتم اومد و گفت ببین چی کار کردی؟ با هرس پریدنا چه به روز عموت آوردی؟ جای سالم تو صورتت نمونده بدبخت. با این صورت سگم نگات نمیکنه. چه برسه به اونی که از صورت عین ماه تعریف کرده. اینو گفت و از ناهید و نسترن خواست کمکم کنن تا فرش رو نجس نکردم برم صورتمو بشورم. دم حوض که نشستم ناهید با غصه آفتابه پر از آب آورد و همونطور که رو دستم خالی میکرد تا صورتمو بشورم زد زیر گریه و با غصه گفت داداش ابراهیم اگه بفهمه منو از بین میبره. بی حرف آبی به صورتم زدم. تمام تنم درد میکرد. اما به قول اسد 7 جون داشتم و به این راحتی جون نمیدادم. ناهید داشت ریز ریز گریه میکرد و من داشتم به این فکر میکردم که برم و عروس عمه امینه بشم و از این بدبختی نجات پیدا کنم. اما با ابراهیم و قلبی که دیگه واسه من نبود چی کار میکردم؟ وقتی تو آینه کوچیک اتاقم به صورتم نگاه کردم ناخودآگاه آه از نهادم بلند شد. یکی از چشمام از شدت ورم گونم باز نمیشد. فکم شکافته بود و هنوز ازشون مایه میومد و چشمام از شدت گریه سرخ شده بود. رد کبودی جای جای بدنم بود و من حس میکردم دیگه طاقت ندارم. گوشه‌ای دراز کشیدم و زدم زیر گریه و به خدا گله کردم. چی از دنیاش کم میشد اگر منم پدر و مادر داشتم؟ چی میشد اگر زنمو منو عین بچه‌های خودش دوست داشت؟ اگر عمو نمیذاش اخمی به صورت تنها یادگار برادرش بیفته. غروب بود وقتی ابراهیم برگشت خونه. صدای بسته شدن در حیاط و شنیدن صدای سلام بلندش منو از جا پرون. زنمو 10 بار اومده بود و تهدیدم کرده بود حالا حق ندارم جلوی ابراهیم آفتابی بشم. میگفت رو بگیر تا بچه‌م صورتت رو نبینه وگرنه بهش میگم چه غلطی کردی. ابراهیم اما اولین سوالی که از زنمو پرسید در مورد من بود. سلام ننه. خوبی؟ نعیمه کجاست؟ زنمو با حرص گفت کجا میخوای باشه؟ لابد خوابیده. ابراهیم اما با صدایی که تعجب توش موج میزد گفت خواب؟ این موقع؟ نکنه مریضه؟ مریضم باشه به تو ربطی نداره ابراهیم. 1000 بار گفتم این دختر درد سراش به تو هیچ ربطی نداره. شیرمو حرومت میکنم اگه بخوای دور و برش بپلکی. در اتاقو یواشکی باز کردم و گوشمو تیز کردم. صدای زنمو پایین اومده بود و از دور ابراهیم رو میدیدم که با اخمای در هم سرشو پایین انداخته بود. کمی بعد ابراهیم با عصبانیت گفت شما نمیتونی به من بگی چی کار کنم چی کار نکنم ننه. 18 سالم شده. چند سال تنها زندگی کردم. کار کردم و خرج خودمو دادم. الانم میتونم از پس زندگیم بر بیام. من عین اون اسد مفتخور نیستم. حرفش با صدای فریاد زنمو قطع شد. بسه ابراهیم. به خاطر این دختره هیچی ندار. تو روی همه ما میخوای وایسی؟
این دختر همیراست. آسمونم به زمین بیا، ذاتش عین مادرش لجنه. خودم امروز دیدمش نام رد و بدل میکرد. آره پسر ساده و احمق من. تو سنگشو به سینه میزنی اما اون دلشو به یکی خرتر از تو داده. ابراهیم با تردید گفت امکان نداره. محاله. و همون نداد زنمو حرفی بزنه و با قدم‌هایی بلند به سمت اتاق من اومد. ترس کل وجودمو گرفته بود. اگر ابراهیم حرفمو باور نمی‌کرد چی؟ اون وقت چه کاری از دستم ساخته بود؟ این آدمای گناهکار سرمو پایین انداختم و وقتی ابراهیم پرسوال روبرو ایستاد، بغض کرده و نادم از کار نکرده روبروش وایسادم که پرسید واسه چی سرتو انداختی پایین؟ سرمو بالا گرفتم. باریکه یکم نوری که از لای در به صورتم میتابید باعث شد ابراهیم کبودی صورتم رو ببینه. چشماش گرد شد و با وحشت گفت این بلا رو کی سرت آورده؟ میونه همون بغض بدی که به گلوم چنبره زده بود اسم عمو رو آوردم. ابراهیم با غم عمیقی دستمو گرفت و گفت درستش میکنم. دیگه نمیذارم انگشت کسی بهت بخوره. نیم ساعت بعد جنگ به پا شده بود تو خونه عمو. صدای داد و فریاد ابراهیم گم شده بود تو صدای فریادای عمو و گریه‌های زنمو. این وسط فحش و ناسزا بود که نثار من میشد. اما حرف ابراهیم یه چیز بود. صدای فریادش رو فکر کنم همه اهل محل شنیده بودن که میگفت یا نعیمه رو به عقد من در میارید یا میرم و پشت سرم هم نگاه نمی‌کنم. این حرفی بود که ابراهیم 1000 بار تکرارش کرده بود و هر بار عمو فحشش داده بود. و زنمو منو نفرین کرده بود که این مادرم جادوگرم و میخوام به سرشو بدبخت کنم. منم ترسیده تو خودم جمع شده بودم و منتظر بودم ببینم آخر و عاقبت این بحث و جدل به کجا کشیده میشه. صدای فریاد عمو که نزدیکتر شد سری از جا بلند شدم. دیگه جونی واسه کتک خوردن نداشتم و شک نداشتم عمو با توپ پر میومد تا حق منو کف دستم بذاره. در اتاق به ضرب باز شد و اما هنوز وارد نشده ابراهیم از پشت بازوشو سفت گرفت و گفت به خدا به روح عمو قسم دستتون به نعیمه بخوره یه جوری از این خونه میرم و گم و گور میشم که انگار از روز اول ابراهیمی وجود نداشته. هم خودم میرم هم نعیمه رو میبرم. حالا بشینید و تماشا کنید. عمو با عصبانیت رو به من گفت چی کار کردی با این پسر احمق که ایستاده تو روی منو پا گذاشته روی همه تا به تو برسه؟ زنمو که تازه از راه رسیده بود با گریه گفت همش تقصیر تو بود مرد. چقدر بهت گفتم این دختر لنگه مادرشه. فتنه و افریته و هر جایی. ابراهیم کجا جلوی ما اینجوری میستاد؟ کی رو حرف ما حرف میزد؟ همه اینا رو این دختره یه هر جایی نمک به حروم یادش داده. ابراهیم به سختی عمو رو عقب کشید و در اتاق منو بست و گفت حرف من یکیه. از امروز به بعد من پامو از این خونه بیرون نمیذارم تا زمانی که خطبه عقد بین ما خونده بشه. گریه زنمو اوج گرفت. خدا ذلیلت کنه نعیمه. الهی تیکه تیکه بشی که بچه‌مو جادو کردی. ابراهیم به خدا ازت نمیگذرم و عاقت میکنم اگر دست رو این دختر بذاری. تو هنوز سنی نداری. چند سال دیگه به خودت که بیای میفهمی چه خطایی کردی. 4 صباح دیگه باید شاهد پریدنش با این و اون باشی. دختری که امروز نامه عاشقونه رد و بدل میکنه فردا باید از بغل این و اون جمعش کنی. ابراهیم فریاد زد نامه واسه نعیمه نبوده. برو ببین کدوم یکی از دخترات افتادن پی این کارا. این وصله ها به نعیمه نمیچسبه. من عین چشمام بهش اعتماد دارم. صدای فریاد عمو بلند شد. بی غیرت. به خواهرات تهمت میزنی؟ عمو اینو گفت و صدای برخورد چیزی به گوشم اومد و پشت بندش صدای جیغ بلند زنمو. انگار ابراهیم از عمو کتک خورده بود. اما بازم دستگیری در اتاق رها نکرده بود. وگرنه خیلی زودتر بیرون میرفتم و مانع بحث و دعواشون میشدم. دعواشون چند دقیقه ادامه پیدا کرد. ابراهیم حتی یه قدم از حرفش کوتاه نمیومد. میگفت یا خطبه عقد رو بین ما جاری میکنید یا شبونه فرار میکنیم و رسواییش میمونه واسه شما. در نهایت اما اونی که از ترس رسوایی و بی‌آبرویی کوتاه اومده بود عمو بود. البته با شرط و شروطای خودش. شرط اولش هم این بود که به جای عقد دائم یه خطبه موقت 6 ماهه بخونیم. میگفت هر دوی شما بچه‌اید و عقد دائم هنوز زوده. 6 ماه محرم هم باشید بعدش خودتون تصمیم بگیرید که این عقد رو دائم کنید یا نه. اما بدجور از در دوستی وارد شده بود. جوری که هول به دلم افتاده بود. میترسیدم از اون فرصت 6 ماهی که واسه خودشون خریده بودن. نمیدونستم قراره چه نقشه‌ای واسم بکشن. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.